اصلا مگه داریم خوشمزه تر از سیب زمینی پنیری، اونم بدون فر روی گاز. سلام دوستان، به کانال آشپزی با زری خوش اومدین. سیب زمینی هامونو خلالی برش میزنیم. من برشای تقریبا نازک زدم. دوستان از کدوم شهر کشور ما رو دنبال میکنید؟ خوشحال میشیم بدونیم از کجا همراهمون هستید. چند بار با آب سرد میشوریم تا نشستش کامل بره. بعد هم خوب خشک میکنیم. داخل تابه‌مون روغن میریزیم، میذاریم خوب داغ بشه. حالا سیب زمینی هامونو داخل روغن خیلی داغ سرخ میکنیم. بهش نمک، فلفل سیاه و زردچوبه میزنیم و خوب که سرخ شد از روغن در میاریم. یه تعداد قارچ داریم. قارچمونو ورقی خورد میکنیم. دوستان لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگ اعلان ها رو فعال کنید. خوشحال میشیم همراهمون باشین. توی همون تابه با روغن کم حرارت زیاد تفت میدیم تا قارچ‌ها آب نندازه. حالا بهش لیمو ترش میزنیم تا خوش رنگ تر بشه. فلفل سیاه، نمک می‌ریزیم تا خوب سرخ بشه. از توی تابه در میاریم. حالا سیب زمینی های سرخ شده رو کف تابه می‌ریزیم و بهش پاپریکا و آویشن میزنیم. یکم پنیر پیتزا می‌ریزیم. قارچای سرخ شده رو روش بچینیم. باز پنیر پیتزا بریزید. حالا درب تابه رو میذاریم. یه ربع تا 20 دقیقه با حرارت کم بپزه و پنیرامون آب بشه. در آخرم بهش یکم آویشن میزنیم. دوستان ویدیوی بعدیمون رو از دست ندید که یه غذای عالیه که شگفت زدت میکنه. لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگ اعلان ها رو فعال کنید. خوشحال میشیم با لایکاتون کمک کنید بیشتر دیده بشیم. نوش جونتون.